اقامتگاه بومگردی هفت محل باغ دیلمون از سال 1400 پاییز 1400 ما شروع کردیم به ساختنش. یعنی در واقع یک مدرسه مخروبه‌ای بوده. از آموزش و پرورش ما این مدرسه رو اجاره کردیم و شروع کردیم به بازسازی. از اونجایی که سالها در زمینه میراث فرهنگی، در زمینه شناسوندن آداب و رسوم و فرهنگ گیلان زمین فعالیت‌هایی داشتیم به شکل بازآفرینی آیین‌های نمایشی، اجرا به شکل صحنه‌ای و خیابانی و حضور در فستیوال‌های مختلف و همکاری در ثبت میراث معنوی این آیین‌ها به هر حال جزء دغدغه‌های ما بود. سعی کردیم که یک مکانی را هم ما خدمت شما عرض شود که ایجاد کنیم یا اجاره کنیم که بتونیم یه پایگاهی باشه برای شناسوندن بیشتر این آداب و رسوم و فرهنگ گیلان که ما پاییز 1401 این مکان رو گرفتیم و شروع کردیم به بازسازی برای شناسوندن این خرد فرهنگ ها و خود فرهنگ عامه مردم گیلان. ما از عید 402 پذیرشمون رو شروع کردیم. امکاناتی که اینجا گذاشتیم برای مهمون ها، ما 7 کلاس داشتیم. 7 کلاس تبدیل به 7 سویت کردیم، همشون مسترن و خدمت شما عرض شود که اتاق 3 خوابه است با همه امکانات سرمایشی و گرمایشی. کافه رستوران داره و خدمت شما عرض شود که یک محوطه جنگلی داریم ما در کنار یک رودخونه پرآب شیمرود. پارکینگ خصوصی داره. یه آشپزخونه هم ما تعبیه کردیم برای مهمونایی که حالا دوست دارن خودشون پخت و پز داشته باشن، اینجا براشون آماده کردیم. در کنار همه این داستان ها ما ایونت های فرهنگی هم اینجا برگزار میکنیم. مثلا شناسوندن موسیقی گیلان، شناسوندن نمایش‌های آیینی. خدمت شما شود که در ارتباط با نوروز، در ارتباط با چهارشنبه سوری، در ارتباط با مراسم‌ها و مناسک‌هایی که در گیلان وجود داره برای مهمونایی که خارج از گیلان تشریف میارن اینجا ما در خدمتشون هستیم. ما این ایونت‌های فرهنگی رو اینجا برگزار کردیم و می‌کنیم، جزو برنامه‌های ما هست. آخرین ایونتی که ما برگزاری کردیم برگزاری اولین فستیوال ملی فیلم فضای باز ایران بود با دبیری آقای سیاوش چراغی پور و داوری سرکار خانم تهمینه میلانی، آقای محمد رضا فروتن، آقای شهرام مکری و خیلی از اساتید سینمای ایران. خیام خانی اینجا داریم، ما شاهنامه خوانی داریم، نقالی داریم، نقد و بررسی فیلم ها داریم، نمایش کافه‌ای داریم. به هر حال اینجا رو پایلوت فرهنگی کردیم. حالا انشالله که بتونیم در آینده حالا ایده هایی که در سر داریم و ایده ها رو هم بتونیم، الان نمیتونم بگم اون ایده ها رو، انشالله در آینده بتونیم ایده های جدیدتری پیاده بکنیم برای رفاه مهمونایی که تشریف میارن اینجا. در مورد پذیرایی و غذاهایی ما اینجا غذاهای محلی، کاملا محلی سرو میکنیم. خدمت شما عرض شود که بیشتر غذاهای محلی و نانهای محلی، شیرینیهای محلی رو ما از همسایه هایی که در این روستا هستن ما داریم ازشون
استفاده میکنیم، یعنی یه جوری داریم همکاری و تعامل میکنیم با ساکنین روستای گل و رودبار. البته اینو بگم که هفت محل چطور شکل گرفت. اینجا گل و رودبار بزرگترین روستای شرق گیلانه که 7 تا آبادی داشته، 7 تا روستا داشته. ما هم اینجا رو گرفتیم، 7 تا کلاس داشتیم، به نام 7 محل نامگذاری کردیم. بعد بنا رو برای این گذاشتیم که بتونیم بومیان این روستا رو هم درگیر این مسئله بکنیم. یعنی الان غذای محلی و نانای محلی رو، شیرینی‌های محلی رو ما از بومیان این روستا داریم میگیریم. یه جورایی تو این 2-3 سالی که داریم کار میکنیم چرخه اقتصاد روستا هم اینجا پویا شده. یعنی خیلی الان مثلا ما نزدیک به روزی 60-70 تا نون محلی ما از همسایه بغلی میگیریم. شیر و ماست و چینی ها رو از همسایه دیگه میگیریم. اگه یه بار مثلا مهمونی بیاد ما نتونسته باشیم پذیرایی بکنیم، سفارش میدیم برای ما غذای محلی همراه مجمع میفرستن اینجا. یعنی این شکلی داریم تعامل میکنیم و خوشبختانه روستایی ها هم اینجا با ما بسیار تعامل خوبی دارن و هدف ما همین بود که بتونیم این رابطه ها و این تعامل رو برقرار بکنیم. مهدی من گفت که من انجام میدم. اینجا یه خود شلخته پرخته اجازه بده ما اینا رو جمع. برای هر کدوم از اتاق‌ها هم ما یه جا کفشی گذاشتیم. این راهرو ما بوده. خب این مدرسه از سال تأسیسش سال 1354 بوده. یه 25-26 سال کار کرده و بعد خب خود آبادی روستاها برای خودشون مدرسه ساختن. این مدرسه دیگه منفعل و غیر استفاده شده بود. نه. این کلاس اول ماست، در واقع سویت اول ما به نام چفلگی نامگذاری شده، یکی از روستاهای گل و رودباره. دیوارا رو تعمیر کردیم. این سقف نداشت، سقف رو دوباره با خریدن این لمبه‌های قدیمی خونه‌های قدیمی گرفته شد و تعمیر کردیم. این تخت 2 نفره است، یک کاناپه، کولر، بخاری، یخچال و خدمت شما عرض شود که تلویزیون. این تیغه رو خودمون اضافه کردیم. اینجا سرویس بهداشتی ایرانی فرنگی و دوش. همه اتاقامون همین امکانات. اکثر هنرمندای سینما و موسیقی و تئاتر کشور اینجا مهمانای ویژه ما هستن، میان پیش ما. بالا محله، میان محله،
سادات محله هم دیگه پای محله دیگه آره. غذایی که میخوان غذای محلی رو میتونن از قبل به ما سفارش بدن، ما منو غذا رو بهشون میدیم، از قبل غذا رو انتخاب میکنن. قربونش رو برم، متشکرم. و میتونن اینجا غذاشون رو سرو میکنن، بعد میرن توی اتاقاشون، از محبت هم میتونن استفاده کنن. ما تمام سعی کردیم و سعی هم میکنیم که تمام آداب و اون رابطه های انسانی عاطفی که یک گیلانی برای مهمان خودش در نظر میگیره و کاربردیش کرده و کاربردیش بوده، هر حال جزء رسم همیشگی گیلانی ها بوده. ما همه اون فرهنگ ها رو سعی داریم که پیاده کنیم و تا الان پیاده کردیم.